محمد تناب میدی؟ مرسی عزیزم. ممنونتم. بیا اینجا. آفرین عالیه. خب دوستان اگه میخوای این گره خفن رو یاد. سلام دوستان، خسته نباشین. اومدیم با یه حرکت خفن و جالب. قبل از این که قطعا فیلمو دیدین، پس بیاین تا بریم گره آموزشش یاد بگیریم. بچا برای این گره‌ای که براتون توضیح دادیم و چیزی که قبلش دیدین، کار خیلی ساده است. ما یه چرخش طناب داریم که این چرخش طناب رو باید یاد بگیریم. گره رو که یاد گرفتیم تشکیل بدیم، دایره پرت میشه روی دست حریف و کشیده میشه. کاربردش بچه‌ها اینه که شما علاوه بر گره زدن برای برداشتن وسایل، الان نمونهش میگم بهتون. شمشیر بذار. بچه‌ها الان شمشیر رو گذاشتیم. ما الان میتونیم چیزی آویزون کنیم به جلوی طناب و طناب بندازیم روی شمشیر و همون گره رو استفاده کنیم بچه‌ها. همون گره رو استفاده کنیم. به این حالت. اوکی بچه‌ها؟ پس یکی از کاربردهای این گره برای برداشتن وسایل میشه. حالا میریم آموزش کاملش امروز داریم. پس تا آخر ویدیو با ما همراه باشین. بریم که داشت. گره پرتابیه. گره اولین چیز که شما باید یاد بگیرید ایجاد کردن این دایره است که دست از زیر یا از بغل وای میستیم این دایره رو تشکیل میدیم. این دایره که تشکیل میشه رو به دست حریف حرکت میکنه و روی دست حریف انداخته میشه. خیلی ساده نگاه کنید بچه‌ها. یک دایره، دو کنترلش رو دست حریف اینجا و سه طناب قفل میشه. کاملا طناب قفل میشه. خب از این میکنیم رو دست حریف. خیلی ساده. اینجا و کنترل. دست حریف کاملا گره زده میشه. اوکی بچه‌ها؟ حالا بچه‌ها ما رو چیزهای مختلف می‌خوایم تست کنیم. شمشیر رو بده من. همین بعد رو خود شاخه درخت هم براتون امتحان می‌کنم. گوشیم بچه‌ها طنابی که ما داریم با وسیله شروع می‌کنیم سنگین کردنش. مثلا حالا من یه سنگ ساده صرفاً به خاطر اینکه سنگین بشه. به خاطر اینکه بتونم سنگینش کنم. اینو با اون شاخه درخت در نظر. حالا من شاخه درخت رو براتون اینجا من پرتاب می‌کنم. یه چرخش چرخش دور خود به قول معروف طناب دور شاخه درخت یا حالا شمشیر هر چی که داریم زده میشه. حالا من همون گره رو اینجا میزنم. پرتاب و رو گره زدم. اینجا دیگه کاملا قفل شد. کاملا قفل شد. حالا میریم روی شاخه. خب بچه‌ها دقت کنین، اومدیم سراغ شاخه درخت. الان می‌خوایم رو شاخه امتحان کنیم، با هم دقت کنیم و ببینیم. یه چرخش میدیم به خود طنابمون صرفاً برای اینکه بتونیم بهتر کنترل کنیم و پرتاب می‌کنیم رو شاخه درخت. الان دقت کنین رو شاخه درخت قفل شد. حالا گره رو میزنیم برای محکم کاری. گره میندازیم رو شاخه درخت برای محکم کاری. پرتاب می‌کنیم بچه‌ها به این حالت. خب الان دقت کنیم بچه‌ها کاملا قفل شد. کاملا قفل شد و به راحتی میتونیم اگه طناب خوب داشته باشیم از شاخه بریم بالا. این یکی از کاربردهای این گره. و نکته بگم بهترین کار برای تمرین کردن این گره تمرین رو دست خودمون. به این صورت طنابو نگه می‌داریم یه دستمون پایین و به این صورت گره دایره رو ایجاد می‌کنیم و گره رو دست خودمون می‌اندازیم. دوستان اینم برای نحوه ساده گره زدن که سعی کردیم به بهترین صورت بهتون توضیح بدیم. حالا اگر ویدیو رو دوست داشتین حتما حمایت کنید، ساب فراموش نشه و حتما لایک کنید. موفق و پیروز باشین. همتون رو دوست داریم بچه‌ها.